تو 3 دقیقه تخم عسلی حرفه‌ای درست کنیم. امروز یکی از سالم‌ترین نوع‌های تخم مرغ رو می‌خوایم با هم درست کنیم به اسم پشت اگ. از قابلمه استفاده می‌کنیم چون عمق داره. یکی از دلایلی که تخم مرغ کروی شکل میشه. وقتی آب جوش اومد حرارت رو کم می‌کنیم که فقط از کف حباب بزنه ولی روی سطح قلقل نکنه. 2 قاشق غذاخوری سرکه سفید اضافه می‌کنیم. حتما سرکه سفید باشه که سفیده تخم مرغ رنگ نگیره. تو این روش تازه بودن تخم مرغ خیلی خیلی مهمه. تخم مرغ تازه معمولا در دسترس اکثرمون نیست. پس تخم مرغ رو میشکنیم داخل صافی و اینجوری 2-3 بار میچرخونیم. میبینیم که یه سفیده شل ازش جدا شده. این کارم به کروی شدن تخم مرغ کمک میکنه. خب اگه تخم مرغ رو بخوایم دونه دونه درست کنیم، اول وسط آب یه گرداب ایجاد میکنیم. بعد تخم مرغ رو داخل یه ظرف میشکنیم، نزدیک میکنیم به سطح آب و خیلی آروم میندازیم وسط گرداب. و 3 دقیقه بهش زمان بدیم و میزان پختش رو چک کنیم. میتونیم بیشتر بهش زمان بدیم که زرده سفتری داشته باشیم. خب برای اینکه بخواید چند تا تخم مرغ همزمان پشت کنید دیگه لازم به ایجاد گرداب نیست. تخم مرغ رو که از صافی رد کردیم به آب سرکه اضافه کنید. سرکه به انعقاد سفیده کمک میکنه. تخم مرغ رو خیلی آروم بذارین داخل آب و با قاشق اینجوری بهش شکل بدین. فقط این مدلی تخم مرغ یک کمی تخت میشه. یه نکته مهم، به هیچ عنوان به آب نمک اضافه نکنید. نمک باعث پخش سفیده توی آب میشه. اگر مهمون داشتین و خواستین تخم مرغ رو از قبل آماده کنین، تخم مرغ رو داخل آب سرد بذارین. موقع سرو داخل یه ظرف آب داغ بریزین. حدود 20 تا 30 ثانیه تخم مرغ رو بذارین داخلش تا گرم بشه. با استفاده از قیچی میتونین اضافه هاشو بگیرین یا که همینجوری سرو کنین و بعد آب اضافهشو با دستمال بگیرین. خب اینم لحظه قشنگ برش زدن تخم مرغ. ممنونم که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت با من در میون بذارین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنین و با زدن دکمه سابسکرایب از من حمایت کنین. دکمه زنگوله هم روشن کنین که هر موقع ویدیو جدید گذاشتم با خبر باشین.